سال نو مبارک همه شما عزیزان باشه. خدا کند این سال نو باعث خوشی، آرامش، صلح، آشتی و سلامتی در سراسر دنیا باشه. سال نو یعنی امید به روشنایی. چطور که حافظ میخواند روزها گر رفت گو رواق نیست، تو بیمانی آن که جز تو پاک نیست. هر کی جز ماهی زیابش سیر شد، هر کی بیروزیست روزش دیر شد. من بگسل باش آزاده پسر، چند باشی بند سیم و بند زر. کوزه چشم حریصان پر نشد، تا صدف قانع نشد پر در نشد. هر که را جام زرشتی چار شد، حوض حفظ و عیب کلی پاک شد. شاد باشه عشق پشت و دایما، ای طبیب جمله علتهای ما. هر کسی کو دور ماند از فصل پیش، باز جوید روزگار فصل پیش. من به هر جمعیتی نوروزتان پیروز، هر روزتان نوروز.